خرم آباد، سرزمینی که خرم و آبادش می‌خوانیم. ز بهر اسیران یکی شهر کرد، جهان را از آن بوم پربحر کرد. کجا خرم آباد بود نام شهر، وزان بوم خرم کرا بود بحر. کسی را که از پیش ببرید دست، بدین مرز بودیش جای نشست. بر بوم او یکسر او را بودی، سر سال نو خلعتی بستودی. قلعه‌ای سر برافراشته تا افلاک، دژ مستحکم شاپور خواست. سرزمینی در اعماق هزاران سال قدمت، سرزمین آب و آینه. زیبارویی از گذشته تا کنون. سرزمینی با مشاهیر ماندگار. دلاوری شیرمردانش در همیشه تاریخ ماندگار است. اما از طبیعت و تاریخ که بگذریم، این سرزمین چیزی دارد که مایه فخرش بر همگان است. مردمی مهربان، خونگرم و باصفا.